ماست رو توی شیشه بپز. فکر میکنی نتیجهش چی میشه؟ تا آخر ویدیو با اکوکوک همراه باش. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. کف یه قابلمه دستمال پهن کنید و 2 عدد شیشه روش بذارید. ظرف ماست رو خوب تکون بدید و توی شیشه ها بریزید و درش رو ببندید. من از ماست با 3% چربی استفاده کردم. تا جایی که ماست داخل شیشه هست، قابلمه رو آب کنید و روی حرارت بذارید. از زمانی که آب به جوش اومد 20 دقیقه دیگه بذارید بجوشه. بعد حرارت رو خاموش کنید. دوستان عزیزم، ممنون میشم نظراتتون رو در مورد این آموزش بنویسید و یا اگه سوالی دارید داخل کامنت ها حتما بپرسید. ما به تمام سوالات شما پاسخ میدیم. یه پارچه تمیز رو داخل یه آبکش گذاشته و محتویات شیشه ها رو بریزید. پارچه رو جمع کنید و یه جسم سنگین روش بذارید تا کامل آبش گرفته بشه و تبدیل به پنیر بشه. آموزشی هم که این بالا براتون گذاشتم و از دست ندید که معرکه است. پنیر رو 2 قسمت کنید و کمی نمک بهش بزنید. به یکی از اونها 2 عدد پیازچه خرد شده و به اون یکی کمی زیره سیاه بزنید و مخلوط کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. داخل ظرف‌های دربدار بریزید. این پنیرها تا چند روز داخل یخچال قابل استفاده است. نمیدونید با نون سنگک تازه چه طعم دلچسب و بی‌نظیری داره. حتما یه بار امتحانش کنید. نوش جان. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد.